This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. تمرین 42. Exercise 42. به فارسی بنویسید و تکرار کنید. Put into Farsi and repeat. موز خیلی گرانتر از خیار است. موز خیلی گرانتر از خیار است. 4 کیلو هندوانه ارزانتر از 6 کیلو خربزه است. 4 کیلو هندوانه ارزانتر از 6 کیلو خربزه است. زمستان خیلی سردتر از پاییز است. زمستان خیلی سردتر از پاییز است. بهار کمی خنک‌تر از تابستان است. بهار کمی خنک‌تر از تابستان است. بهار یک کمی خنک‌تر از تابستان است. بهار یک کمی خنک‌تر از تابستان است. غذای شما خیلی لذیذتر از مال منه. غذای شما خیلی لذیذتر از مال منه. غذاتون خیلی لذیذتر از مال منه. غذاتون خیلی لذیذتر از مال منه. مرداد گرمترین ماه تابستان است. مرداد گرمترین ماه تابستان است. بهترین صبحانه تخم مرغ و کره است. بهترین صبحانه تخم مرغ و کره است. خوبترین صبحانه تخم مرغ و کره است. خوبترین صبحانه تخم مرغ و کره است. اونا 13,000 زیادتر از تو دارن. اونا 13,000 زیادتر از تو دارن. اونا 13 ریال بیشتر از تو دارن. اونا 13 ریال بیشتر از تو دارن. فروشگاه سپه بزرگترین فروشگاه شهر شماست. فروشگاه سپه بزرگترین فروشگاه شهر شماست. او زودتر از همه رفت. او زودتر از همه رفت.